با درود و مهر خدمت عزیزان گرامی. ما در درس‌ها 2 قسمت داریم که در رابطه با جوانسازی و جوان ماندن چهره، پوست و سلامت هستش. یک دوره داریم که در رابطه با همین موضوع اصلا به نام جوانسازی سلول، پوست و مو هست. اما یک بخشی هم در قسمت چاکراها داریم. یک چاکرای فرعی وجود داره در بدن که اون مربوط میشه به جوان ماندن. این دوتا با هم متفاوته. این قسمتی که در رابطه با جوانسازی پوست و چهره هستش و همچنین سالم بودن بدن و سلول ها، اون مراقبه مخصوص داره، در دوره مخصوص خودش اون کارها انجام میشه. اما چاکرا رو الان نمیتونیم فعالش کنیم. به عنوان اینکه معرفی کنیم کجا هست این چاکرا، چگونه کار میکنه، صحبت ها در دوره چاکراها شده. اما این که ما کی میتونیم این چاکرا رو فعال کنیم، من اونجا توضیح دادم. ما چاکراهای فرعی داریم، مثلا در داخل گوش هم هستش که باعث میشه ما یک طیف فرکانسی رو بشنویم که دیگران نمیشنون. برای چشم هستش، میتونیم چیزهایی رو ببینیم که دیگران نمیتونن ببینن. تمام این چاکراهای فرعی مال الان ما نیست، یعنی ما الان تو بعد سوم هستیم، اینها الان کارایی ندارن. علتش هم این هستش که الان ارتعاش ما چه از نظر فکری، روحی و جسمی پایینه. ما باید مراحل دوره ها و آموزه هایی رو که گفتیم قدم به قدم پیش بریم، مراقبه هایی که اونجا گفته شده رو انجام بدیم، اطلاعات و آگاهی هایی که تو درس ها هست رو درک بکنیم. اون موقع است که ارتعاش خودمون رو تغییر میدیم، چه نظر روحی و چه جسمی. زمانی که ما به یک سطح مناسبی از این ارتعاشات روحی و جسمی برسیم، یعنی آگاهی من الان به سطحی رسیده که قشنگ میتونم همه موضوعات رو کنترل کنم، یعنی بیماری ها رو در بدنم کنترل بکنم، از نظر فکری و احساسی میتونم همه چیز رو تحت کنترل داشته باشم. اون موقع است که ما جسم و روحمون نزدیک به جسم و روح بعد پنجمی میشه، نه اینکه کامل بخواد اون اتفاق بیفته. بعد این چاکراهای فرعی که در این موارد که عرض کردم خدمتتون کم کم اینا فعال میشن. ما یک طیف خیلی کمتری از فرکانس های فراسوتی که دیگران نمیشنون رو متوجه میشیم، نه کامل. و همچنین دیدن هامون به همین شکله و مخصوصا این بخش جوانسازیمون. این چاکرای جوانسازی در واقع به ما این امکان رو میده که ما بتونیم انتخابی داشته باشیم برای سنمون. همونطور که در کتاب تلوس شما حتما اگه مطالعه کرده باشید یا اون مباحثی که من در موردش صحبت کردم رو گوش کرده باشید، یک بخشی هست که اشاره شده به این موضوع که کسانی که در تلوس هستن میتونن انتخاب کنن که در چه سنی زندگی کنن. اونجا افراد کهنسال وجود ندارن. کسی نیست که موی سفیدی داشته باشه. همه اونجا اون سنی که مایل هستن در اون سن باقی میمونن و تا زمانی که در اونجا زندگی میکنن، در اون طیف حالا فرکانسی یا اون جهانی که دارن توش زندگی میکنن، میتونن در همون سن باقی بمونن، یعنی همیشه جوان باشن. و زمانی که تصمیم میگیرن که اون جهان خودشون رو ترک کنن، یعنی به اصطلاح ما بمیرن، ولی خب اونا چیزی به نام مرگ ندارن، تغییر فرکانسی یا ارتعاشی بدن به جهان بعدی، با همون سن انتقال پیدا میکنن. چیزی به نام پیری یا مرگ وجود نداره. همون موضوع جاودانگی که صحبتشو میکنیم توسط همین چاکرای فرعی ایجاد میشه. بنابراین دسترسی به این چاکرای فرعی و فعال نگه داشتنش مربوط میشه، یعنی ارتباط مستقیم داره با میزان آگاهی یک فرد. زمانی که ما ببینیم یک فردی مثلا میگه من الان آگاهیم خیلی بالا رفته ولی مثلا فلان بیماری رو دارم، خب نمیتونیم همچین چیزی رو بپذیریم از این فرد، چون میگه پس چرا هنوز بیماری داری؟ پس بیماری به همریزی ها، نگرانی ها، مشکلات، استرس ها، هر چقدر در زندگی یک نفر بیشتر باشه، این نشان دهنده این هستش که هنوز میزان آگاهیش بسیار پایینه. ممکنه از نظر خیلیا این اعتراض به وجود بیاد که آخه دیگه بیماری که دیگه دست خود ما نیست. بله، بیماری هم دست خود ماست. هر آن چیزی که در اطراف شما داره اتفاق میفته مستقیما به
آگاهی شما مربوطه. تمام تلاش ما در همه دوره ها اینه که سطح آگاهی شما رو نسبت به همه موضوعات بالا ببریم. زمانی که این اتفاق بیفته میبینید که مشکلات و ناراحتی ها یا بیماری ها دونه دونه به مرور زمان با بالا رفتن آگاهیتون کمتر و کمتر و کمتر میشه تا به یک جای میرسید که یک بدن، ذهن و روحی کاملا سالم دارید. میبینید که دیگران میگن چقدر نسبت به سنت جوانتر هستی، یعنی داره اتوماتیک همه اینا اتفاق میفته. و زمانی هم که به این مرحله رسیدیم و شروع میکنیم مراقبه هایی که در چاکرا گفته شده روی بخش جوان ماندن و دیگر چاکراهایی که گفته شد، اینها هم با بالا رفتن آگاهی اینا فعال میشن. میبینید که یکی یکی اونها هم فعال میشن، پاکسازی و تعادلش اتفاق میفته و در واقع یک انسان بعد پنجمی میشید که روی زمین دارید زندگی میکنید. ما همین الان هم چنین افرادی روی زمین داریم، کسایی هستن که واقعا وقتی باشون صحبت میکنید اون ارتعاشی که ازشون دریافت میکنید رو یک ارتعاش بعد پنجمی احساس میکنه اون فرد هستش. ما هم میتونیم یک چنین ارتعاشی داشته باشیم. همونطور که گفتم باید مراحل رو قدم به قدم برین جلو و این چاکراهای فرعی که بسیار مهم هم هستند رو روشون کار بکنین و فعالشون کنین و میدونید که تعدادشون هم بسیار زیاده این چاکراهای فرعی. پس وقت زیادی باید بذاریم، کار زیادی باید انجام بدیم، برخلاف تصور بعضیا که فکر میکنن با مثلا بعضی دوره ها یا مراقبه های خاص میتونن خیلی سریع حرکت بکنن. در مسیرهای معرفتی چیزی به نام سرعت وجود نداره. یعنی بگیم من سریعا میخوام برسم به اون سطح بالا. میگیم خب اون سطح بالا کجاست؟ چه چیزیه؟ اگر کسی بگه من این سطح رو میدونم بالاترین سطحه، یعنی بسیار ناآگاهه. ما چیزی به نام سطح بالا نداریم. هر چقدر آگاهیتون رشد کنه به همون میزان هم بهتون امکانات داده میشه. بازم میخوام رشد کنم، خب آگاهیتو بیشتر کن و بیشتر و بیشتر. تا کی؟ تا بی نهایت. ما اصلا نهایتی نداریم که بگیم تا اینجا من میخوام در این سطح بالا برسم. البته در این مورد من در یکی از این پادکست های قبلی صحبت کردم. پس همه چیز مرتبط به میزان آگاهی ما و کاری که ما باید بکنیم اینه که تمرکز داشته باشیم روی افزایش آگاهیمون، نه اینکه من برم صاف سراغ اون چاکرای فرعی و تلاش کنم که اونو فعالش کنم. هرگز اون فعال نمیشه تا زمانی که آگاهی ما بالا نره. موفق و پیروز باشید در پناه نور عشق.